Sentences using where plus be with answers. جمله‌ها با استفاده از فرمولای where plus be با جوابهایشان. در این صفحه برای موضوع امروزه را خوبتر فهمیدن برای شما 10 تا مثال آورده‌ایم. می‌گذاریم به مثال‌ها. Where is the book? کتاب در کجا است؟ The book is on the table. کتاب در بالای میز است. جمله دوم. Where is the bag? سمکه در کجا است؟ The bag is in the car. سمکه در ماشین است. جمله سوم. Where is the school? مکتب در کجا است؟ The school is near the park. مکتب در نزدیکی باغ است. جمله چهارم. Where is she? او در کجا است؟ وی زن در کجا است؟ She is at home. او در خانه است. جمله پنجم. Where are they? آنها در کجااند؟ They are in the garden. آنها در باغ هستند. جمله ششم. Where is the cat? گربه در کجا است؟ The cat is under the chair. گربه در تگی کرسی است. جمله هفتم. Where are you? تو در کجا هستی؟ I am in the kitchen. من در آشخانه هستم. جمله هشتم. Where is the bus stop? ایستگاه اتوبوس در کجا است؟ The bus stop is next to the library. ایستگاه اتوبوس در بری کتابخانه است. جمله نهم. Where is he? او در کجا است؟ او مرد در کجا است؟ He is at the shop. او در خرید است. جمله دهم. Where are the keys? کلیدها در کجا هستند؟ The keys are on the desk. کلیدها در بالای میز هستند. New words. کلمه های نو. Where در کجا. Bag سمکه یا جزدان. Table میز. Chair کرسی. Bus stop ایستگاه اتوبوس. School مکتب. Desk میز. Home خانه. Kitchen آشخانه. Park باغ و یا پارک. Garden باغ یا باغچه. Library کتابخانه. Shop خرید. Key کلید. Hospital بیمارخانه. University دانشگاه. Work کار. در اینجا درس نوبتی ما به پایان میرسد. از همه شما برای تماشای نوار تا آخر منت داریم. ما را دستگیری کنید، فکرهای خود را در کامنت نویسید و درس‌های ما را به دیگران روان کنید. سلامت باشید.